در همه دیر مغان نیست چو من شیدایی، خرقه جایی گرو باده و دفتر جایی. دل که آینه شاهیست غباری دارد، از خدا می طلبم صحبت روشن رای. کردم توبه به دست صنم باده فروش، که دگر می نخورم بی رخ بزم‌آرای. نرگس ار لاف زد از شیوه چشم تو مرنج، نروند اهل نظر از پی نابینای. شرح این قصه مگر شمع برآرد به زبان، ورنه پروانه ندارد به سخن پروای. جویها بستم از دیده به دامان، که مگر در کنارم بنشانند سهی بالای. کشتی باده بیاور که مرا بی رخ دوست، گشت هر گوشه چشم از غم دل دریای. سخن غیر مگو با من معشوق پرست، کز وی و جام میم نیست به کس پروای. این حدیثم چه خوش آمد که سحرگه می گفت، بر در میکده‌ای با دف و نی ترسایی. گر مسلمانی از این است که حافظ دارد، آه اگر از پی امروز بود فردا.